یه نون تست سالم، خوش عطر و پر از دانه‌ها و غلات مفید. اگه دلت میخواد نونی بخوری که نه فقط سیرت کنه بلکه کلی خاصیت و مواد مغذی هم بهت برسونه، این ویدیو رو از دست نده. سلام به سویتی افکت، خوش اومدین. امروز میخوایم نون تست چند غله درست کنیم. بریم سراغ مواد اولیه و طرز تهیه‌اش. آرد نون یا آرد 21%، آرد جو و آرد چاودار یا روگن. اگر آرد چاودار یا روگن رو نداشتین و خواستین جایگزینش بکنین، میتونین به همین میزان آرد جو اضافه بکنین یا از آرد کامل گندم که سبوسدار هست استفاده کنین. همه آردها رو با هم دیگه الک میکنیم تا ناخالصی هاش جدا بشه و آردمون هوادهی بشه. اگر شما میخواید که خمیرگیری رو با دست انجام بدین، قبل از شروع این مراحل حتما مخمرتون رو با مقداری از آب دستور که اون رو به دمای حدود 40 درجه رسوندین و شکر دستور عمل آوری بکنید. اجازه بدین 5 الی 10 دقیقه بمونه تا کاملا کف بکنه و حجمش زیاد بشه و بعد اون رو به همراه مایعات دستور به مواد خشک اضافه بکنید. شکر و مخمر خشک فوری رو هم به آردها اضافه می‌کنیم و اونها رو کاملا هم می‌زنیم. وقتی که می‌خوایم خمیرگیری رو با دستگاه انجام بدیم، مخمر رو با مواد خشک مخلوط می‌کنیم. اگر از مخمر تر استفاده کردین، میزانش رو 2 برابر کنید. حالا نمک رو اضافه می‌کنیم. نمک رو نباید مستقیم روی مخمر بریزیم چون باعث ضعیف شدن فعالیتش میشه. حالا آب، سرکه و تخم مرغ رو هم اضافه می‌کنیم. مقداری از آب دستور رو نگه می‌داریم تا در ادامه رطوبت خمیرمون رو بسنجیم و اگه نیاز بود بهش اضافه بکنیم. به جای سرکه هم میتونید از بهبود دهنده‌های نان استفاده بکنید. برای خمیرگیری از آب گرم استفاده نکنید. آب همدمای محیط یا حتی آبی که 1-2 قطعه یخ داخلش انداخته باشید خیلی مناسب تره. اگر دوست داشتین اطلاعات بیشتری در این زمینه داشته باشین، حتما توی کامنت ها برام بنویسین تا براتون بگم. وقتی این مواد خشک و ترمون با هم دیگه قاطی شدن و خمیرمون کمی منسجم شد، دانه ها و جو 2 سرپرک رو بهش اضافه میکنیم. من از دانه آفتابگردان، کدو، تخم کتان و کنجد استفاده کردم. شما به ذائقه خودتون میتونید از انواع مغزها استفاده بکنید، فقط خیلی مغزها رو درشت داخل نون نریزین چون موقع برش دادن نان به مشکل برمیخورید. و در آخر هم کره همدمای محیط رو به خمیرمون اضافه میکنیم. توی این مرحله اگر خمیرمون خیلی خشک و سفت بود و لطافت نداشت، خیلی آروم آروم بهش آب اضافه میکنیم. و اگر خمیر شل و چسبنده بود، یه مقدار آرد بهش اضافه میکنیم. بهتره که کل پروسه خمیرگیری رو با درجه 1 یا 2 دستگاهتون انجام بدین و اصلا از درجه متوسط به بالا نرین، به خاطر اینکه خمیر داخل دستگاه خیلی زود گرم میشه و مخمر شروع به فعالیت میکنه. بعد از حدود 10 دقیقه الی 1 ربع خمیرمون کاملا لطیف و منسجم میشه و همونطوری که توی تصویر دارید میبینید کشسانی خوبی داره و خیلی سریع با کشیدن پاره نمیشه. حالا دستمون رو کمی چرب میکنیم و خمیر رو از داخل کاسه همزن خارج میکنیم. اگر شما خمیرگیری رو با دست انجام میدین، بعد از اینکه مواد خشک و تر رو داخل کاسه با هم دیگه قاطی کردین، اون رو روی سطح برگردونین و بعد شروع بکنید با این قسمت دست، یعنی پاشنه دست، خمیر رو به سمت جلو بکشین و با سر انگشتاتون اون رو به سمت عقب جمع بکنید و خمیر رو مدام بچرخونید که از همه جهات ورز بخوره.
اگر خمیرتون چسبنده بود سعی کنید با کمی روغن چسبندگیش رو برطرف بکنید و از مقدار زیادی آرد برای این کار استفاده نکنید چون خمیرتون خیلی خشک و سفت میشه. من داخل کاسه رو کمی چرب میکنم، خمیر رو داخلش میذارم و روی اون رو هم کمی چرب میکنم تا خمیرمون خشک نشه. باید به صورت مماس روی خمیر پلاستیک بکشیم و بعد هم یک پارچه روش بندازیم تا رطوبت خمیر توی این مدت حفظ بشه. بعد از حدود 80 دقیقه میبینید که خمیر من تا لبه کاسه بالا اومده. دستم رو کمی چرب میکنم و هوای داخل خمیر رو خارج میکنم. حالا خمیر رو روی سطح چرب شده میذاریم و کمی اون رو ورز میدیم تا هواهای اضافه ازش خارج بشه و بعد اون رو به 2 قسمت مساوی تقسیم میکنیم. هر کدوم از قسمت ها رو چونه میگیریم و زیر پلاستیک قرار میدیم تا قالبمون رو آماده کنیم. برای استراحت خمیر زمان دقیقی نمیتونیم بگیم، بسته به شرایط محیطی و دمایی که خمیرمون داره ممکنه که این زمانها متفاوت بشه، اما حدود 1 ساعت الی 1 ساعت و نیم طول میکشه تا مخمرمون فعالیت خودش رو انجام بده و خمیرمون حدوداً 2 برابر بشه. من امروز میخوام داخل ظرف‌های پیرکسی که در واقع ظرف پخت لازانیا هستن نون تستم رو آماده بکنم تا شما ببینید که حتی اگر قالب نون هم در دسترستون نیست میتونید تو قالب‌های دیگه‌ای که توی خونه دارین توی ظروف پیرکس یا حتی قالب‌های کیکتون هم نون تستتون رو آماده بکنید. کف و دیواره‌های قالب‌هام رو کاملا چرب میکنم. حالا یکی از چونه‌های خمیر رو برمی‌دارم، اون رو طوری روی سطح میذارم که قسمتی که قبلا زیر چونه بود رو قرار بگیره و شروع میکنم به باز کردن خمیرم به صورت مستطیلی. طول این مستطیل باید هم اندازه طول قالبمون باشه. بعد از اینکه خمیر رو به صورت مستطیلی باز کردیم اون رو رول میکنیم و درز زیر و کناره ها رو هم کاملا با انگشتامون به هم میدوزیم و خمیر رو طوری داخل قالب قرار میدیم که اون خط درز کاملا زیر قرار بگیره. به این نکته توجه بکنید که میزان خمیری که داخل قالب میذاریم ارتباط مستقیمی با حجم قالبتون داره. اگر میزان خمیر برای حجم قالب زیاد باشه نون ما کاملا فشرده و سنگین میشه و بافتش اصلاً کیفیت مناسبی نداره. من سایز قالب خودم رو براتون مینویسم تا شما بتونید با یک تناسب ساده نسبت مواد مصرفی مورد نیاز برای قالب خودتون رو در بیارید. سطح خمیر رو کمی با دستمون صاف میکنیم، روی اون رو کمی اسپری آب میزنیم و بعد از مغزیجات یا دونه هایی که دوست داریم روی اون میپاشیم. ممنون که با من همراه هستین و ویدیوها رو تماشا میکنید. متشکرم از دوستانی که با لایک ها و کامنت هاشون به من انرژی میدن. اگر علاقه‌مند به درست کردن نون هستین بهتون پیشنهاد میکنم ویدیوی شماره 28 نون بربری سبوسدار رو هم حتما تماشا کنید. لینکش رو براتون این بالا میذارم تا راحت‌تر پیداش کنید. روی خمیر رو با پلاستیک و دستمال میپوشونیم و حدود 30 دقیقه دیگه بهش استراحت میدیم تا حجم خمیرمون تقریبا تا لبه قالب برسه. از اونجایی که داخل فر من پر بود و استراحت خمیر من به جای 30 دقیقه 45 دقیقه شد، میبینید که سطح خمیرم دچار کش اومدگی شده و در یک سری از جاها حالت پارگی پیدا کرده. این یکی از نشونه هایی هست که خمیرتون داره بیش از حد ور میاد. در این حدی که دارید میبینید مشکلی توی کیفیت نونمون ایجاد نمیشه و فقط کمی ظاهر اون تغییر میکنه. اما اگر استراحتتون خیلی زیاد طول بکشه، غیر از مشکلات ظاهری مثل اینکه رویش چروکیده بشه یا اینکه داخل فر کاملا فرو رفته بشه، ممکنه که بوی ترشیدگی هم بگیره و بافت مطلوبی نداشته باشه. خمیرها رو خیلی آروم داخل فر قرار میدیم. توی این مرحله اگه ضربه محکمی به قالب بخوره ممکنه که پف نون کاملا از بین بره. من همیشه دمای فر رو 5 درجه بیشتر از حد مورد نظر میذارم. وقتی که قالب رو داخلش گذاشتم و در فر رو بستم دما رو 5 درجه کاهش میدم.
نونهای من توی این قالب ها ظرف 30 دقیقه پخت. بستگی به قالبی که شما انتخاب میکنین و سایز اون ممکنه زمان کمی متفاوت بشه. من قالب ها رو دوباره داخل فرن میذارم و برای حدود 2 دقیقه هم اونها رو گریل میکنم تا سطح روشون خوش رنگ تر بشه. این هم از نونهای خوش عطر و خوشمزه ما که از فرن در اومدن. بعد از حدود 10 دقیقه که از دما افتادن، روی اونها رو یک پارچه بکشین تا سطح رویی نونتون خشک و شکننده نشه و اجازه بدین تا کاملا سرد بشه و بعد اونها رو برش بزنید. نونهای برش خورده رو میتونید داخل ظروف دربسته یا پلاستیک فریزری که درش رو میبندین داخل فریزر نگهداری کنید. بهتون پیشنهاد میکنم که به هیچ عنوان از دستش ندین، غیر از اینکه یک غذای سلامت و مغذی برای جسمتون فراهم میکنید. اون عطر نونی که توی خونه راه میفته خستگی رو از تنتون در میاره و کاملا سر حالتون میکنه. امیدوارم که شما همین غذای جسم و روح رو آماده بکنید و از درست کردن و خوردنش لذت ببرید. نوش جانتون باشه تا آموزش بعدی روز و روزگارتون شیرین و قشنگ.